جناب آقای سفیر، در 2 سال اخیر روابط میان عربستان سعودی و تاجیکستان گسترش یافته. این در حالی است که روابط میان تاجیکستان و ایران تا حد سر شده. در سر شدن این روابط با ایران و گرم شدن روابط با عربستان سعودی یکون دلیل به نظر شما وجود دارد؟ نحن لا نتنافس مع الدول الاخرى. سعودی با هیچ کشوری در حالت رقابت قرار ندارد. روابط ما با کشورهای دیگر بر پایه احترام منفیات های همدیگر صورت میگیرد. روابط ما با تاجیکستان تاریخ قدیمه داشته و هیچ ربطی بر رابطه ها با کشورهای دیگر ندارد. امیدوارم رابطه های حسنه ما با تاجیکستان بیشتر گسترش مییابد. ماهی انوری سال جاری رئیس پارلمان تاجیکستان شکرجان ظروف از عربستان سعودی دیدن کرده و با پادشاه عربستان سعودی هم مذاکرات انجام داد و در همونجا یک موضوع مطرح شده بود، موضوع امکان سرمایه گذاری عربستان سعودی و نیروگاه راغون. آیا عربستان سعودی حاضر است که مثلا در این سمت با جانب تاجیکستان همکاری کنه؟ كانت تلك الزياره زياره كريمه من معالي الاستاذ شكرجان زهروف. شکرجان ظهوروف را در جریان دیدار به عربستان سعودی همراهی کرده بودم و این دیدار موافقانه بود. در مسئله امکان شرکت سعودی در بنیاد نیروگاه راغون تنها همین را میتوانم بگویم. جانب تاجیکستان به عربستان سعودی فهرست یا روی خط بخش ها برای سرمایه گذاری را پیشنهاد کرده و حالا این فهرست مورد آموزش مقامات دخلدار سعودی قرار دارند. یک ماه اخیر در رسانه‌های تاجیکستان خبر پیدا شده که گویا عربستان سعودی تصمیم گرفته است در بنیاد بنای جدید پارلمان تاجیکستان سرمایه گذاری کند. این خبر واقعیت دارد؟ انا قرات مثلكم هذا الخبر واخبار اخرى كلها غير صحيحه انشر المملكه العربيه السعوديه. من نیز این خبر را در رسانه‌ها خواندم، چون این خبر واقعیت ندارد. متاسفانه خبرهای دروغین در مورد عربستان سعودی در شبکه های اجتماعی زیاد پهن می شوند. مصاحبه سفیر سعودی در تاجیکستان با سایت العربیه از جمله آنهاست. در آن گفته می شد که گویا عربستان سعودی تصمیم گرفته است در دوشنبه و ولایت بدخشان مرکز آموزش اسلامی تأسیس کند. ما رسما این خبر را رد کردیم. در مسئله شرکت سعودی در بنیاد بنای نوی پارلمان تاجیکستان می خواهم ذکر کنم، بر اساس اطلاعی که در دست دارم، عربستان سعودی در این زمینه هیچ گونه قرار صادر نکرده است. جناب سفیر فرمودند که یک گروهی از سرمایه‌گذاران عربستان سعودی قرار است که بیاد و وضع مثلا سرمایه‌گذاری در تاجیکستان را آموزد. به نظر جناب سفیر همین وضع یا که فضای سرمایه‌گذاری در تاجیکستان چگونه است؟ آیا اون منفعت، اون انتظاری هایی که جانب عربستان سعودی داره در تاجیکستان برآورده کرده می شود؟ اولا حب ناکد انه لم يتم تحديد موعد للزياره ولم يتم تحديد الزياره اصلا. روابط ما با تاجیکستان دوستانه و قوی هست. هدف از گسترش همکاری ها و سرمایه گذاری طرح های مشخص تحکیم روابط است. این هدف ها را هم مقامات سعودی و هم تاجیکستان دنبال می کنند. اتمنى ان تتوفر بيئه مناسبه للاستثمار وبيئه صحيه وجيده. از سال 2008 نخستین گروه مهاجرای کاری تاجیک از روی اون معلوماتی که ما داریم به عربستان سعودی رفته بود و به هر صورت دعوت شده بودن و در این مدت حدود 10 سال میگذرد. همین وضع برای قبول یا پذیرایی مهاجران تاجیک در عربستان سعودی چگونه است؟ یا قرارداد موافقتنامه سازشنامه میان عربستان سعودی و تاجیکستان امضا شده؟ تا حال چنین یک سازشنامه به امضا نرسیده است، اما حقوق افرادی که در عربستان سعودی کار و زندگی میکنند از سوی نهادهای مربوطه سعودی تامین میشوند. در کشور ما مهاجران کاری از تاجیکستان خیلی کمند، ولی میلیون ها نفر مهاجران کاری از کشورهای اسلامی در عربستان سعودی در چارچوبی قانونهای کشورمان فعالیت میکنند. اگر همچنین سازشنامه میان عربستان سعودی و تاجیکستان اگر وجود نداشته باشد، چند تن از مهاجران تاجیکی در عربستان سعودی هستند از کدام طریق به اون کشور رفتند؟ بدون شک شهروندان تاجیکستان از طریق شرکت های این کشور به سعودی رفتند. معمولاً ما وقتی که عربستان سعودی سفر داشتن، عربستان سعودی را در میان کشورهای عرب و آسیا یک شریک مهم ارزیابی کردند.
الان که عربستان سعودی با قطر یک روابط بحرانی دارد و برخی از کشورهای عربی هم روابطشون با قطر قطع کردن، آیا امکان دارد که مثلا از تاجیکستان هم دعوت شده که مثلا با عنوان یک شریکی عربستان سعودی در روابطش با قطر تجدید نظر کند؟ المشكله بين المملكه السعوديه وقطر واضحه وربما بالتاكيد طلعت بروز وضع بحراني وقطع روابط عربستان السعودي وكشورهای دیگر عربی با قطر سبب و انگیزه های خود را دارد. این تصمیم سعودی بوده و این کشور هیچگاه اراده و موقع خود را به دیگر کشورها تحمیل نمی کند. فکر می کنم کشورهای دیگر با شمول تاجیکستان چنین می‌بینند، قطر گروه‌های تروریستی را پشتیبانی می‌کند و فعالیت آنها را سرمایه‌گذاری می‌کند، حتما زیدی چنین عمل صدا بلند خواهد کرد. جناب آقای سفیر، برای صحبت پرمحتوایتان تشکر.